سلام بینندگان عزیز، وقتتون بخیر. امیدوارم در هر جایی که هستید شاداب، پیروز، سربلند و موفق باشید. روزی دیگر و روزی که باران به شدت باریده، ما بریم مثل اوضاع هم بحرانی اساسا رو آورده بیرون. این دلیلش چی که پتو شکل نکنه چه مشکلی پیش اومده، اما بخاریش روشن. یا الله سلام. ها خانم چه خبره؟ فهم همه چی نوردی در اوضاع ما کی اومده ها و کلا ننده ها میشه که نون تا بتونم اون میگه وسطش دارم یکی دی بارون زایی راحت هم نمیشه باید من هیچی نه بارون نیست. یه اساسی هم زحمت دوستون دست در نکنه. بار بالاش بهتره و بی خوب هم نیست آیدی بهتره کلا دورش با ایزگاه میخواد. واسه وقت دوری یه جایی هونه کار داره یه خبری گم اول سنه کارش همین تمیزکاری؟ همین تمیزکاری ها. خب باش Öyle yaptım. فرده Cileyden şuştum tane.
قطعش کن بزن نم ندارم دو من خیلی زایی نیست با همشون فقط بشون فعلا تی پوری ایور شدی خیلی زنه من همشون نزدیک خالیبون خالی تویه درسته همشون دیگه من خیلی سر شد
کنم یه اشتباه داشته میفرده چون یه اوزه گاز میشه شویه شویه ویکنگ داری ها شروع شروع بفهم
Papi. Papi ne? Papi ne? Papi mi sanki. Şöyle bir usta ne? آه بله بله سلام خوبی؟ سلام خوبی؟ سلام سلام Seni temiz gördün mü? بابا فرما بیا کفشت تا بیا بالا به چه شما چی کنیم وحش من Selam سلام مجبوری؟ چی نیست آشپزخونه منم پاک کرد یعنی هم پاک کرد سلام عزیزی حالت چطوره؟ خوبی؟ مخلصی؟ قربانم بزرگواری یا جان ممنون خواهش کن Kabineti de temiz ya. هر چی داری پاک کن هر داری یه کلن Alpaş dönün. نه پاک نمی ما داری دیگه بزنیم تا برقه بزنم Deste der. ما یادگیری کسی دیگه نمی‌شود. نمیاد تو ها؟ نمیاد. دنیا درصدی داره نه چیزی چون جنرال. Kadar ne kaçırıyorsun? Kesinlikle gene ne? دست در نکنه. دست در نکنه. تحقیقای گونه دیدی؟ Ama bu ne? Ma neftisizdi. گوره میپن. Ma miyan kolyeyi nasıl miyan kolyeyi bu neft o gaz vakti için öyle. گاز داری نه؟ Ne? O neft o yine o. قضا İşte. Ya ben sana neler görürsem sen. آه میتونم. نه دیگه تمام. بله Yeter. کار Ya raziyet gene. زیادی کنه یا کسی کنه. معنی ترام پای. هر آدمی دوران طی کنه یه موقعی Ben ne? Şöyle yapalım. Digo, ben şöyle yapalım. Bakın şöyle yapalım. نی بود. Belki yan priz ne yapacak bana? نشم میگم درس خونه.
میدهدی نه؟ سبزی نخوام سوپ راسمون سیبت یا سما نه هست خوی نه نیم آور دار سیتوان تو زندگی نه کوی من نزدیک روستایی و تو من میتونیم زندگی چه فهمیدی هم میرم هم به کار رو بیفراچ به کار رو بیفراچ به تا مثل دام بینه نشونه اینجور سرد سخت چه تن درس میکنه؟ بس یه من چی درس کنی یه چند کشی درس کنی یه چند کشی اون پیدا نشونه این پیفان سرده نمیدونی در فقط نفیسی نه؟ والی نه بیایی نه هم خوش به نامت خیلی خوری نکنیم نمیم خوری که خیلی نکنیم نمیم والی بیمه اوری در راست آموزی که خواستم خوری نماشن کنم نه خیلی فکر بینم دیگه تو در کار چی کردی که در کار رو؟ نه اون چه ولی نوی چی بینه اون چی بی بیکار جوسته ولی نوی چی بی بیکار ما نوی چی خراب شده فرزمی فیلم الان که میکنه؟ فیلم الان که مشهوری که نه ولی خیلی نهار خورد سرا همی فیلم الان تایی همی فیلم الان رو اینا زیده سخت خورد خدا آمده دسته بچه لکه برد بچه نام تا بره تا بره یه شلاس منزی بهش هم کشیدی دست در نکنه نه دم چایدی علیکم سیتون دست در نه زمانش دست در نکنه سی فیلم الان چه میکنه؟ ممنون دستم در نکنه جاکی داره چی بکنی؟ دور دستی بکنی؟ اون برخیمون خیلی زور دستی بکنی؟ همه جا دستی هم خیلی بوش بیکار زمین چه سانبار هستش با اینا هم شه اینا هر کار داشتی حاجی شرمنده بخش من خیلی بزن هم خدمت ممنون دست در نکنه کردی باب بخش یعنی صحبتی کنم مردم داره یه چیزایی که دست در نکنه اگه بترم این چون چه قابل اجرام بگیری دست بوزن یا خود میدیدم قابل میده بمش فهمدتونی که نمیده تو هم خیلی کمون چه زوم از یه پیرمیدی بگی به سلام زنم میکنه یکی تاله چهار فرمایی دست در نکنه ممنون هلا عرضه که نشه بود من هر وقت کار داشتی نیان کارت نزار بفرمایید توی بخواه شما بفرمایید باش خانم ظالم حاجی چه خورده؟ حاجی چه خوردی؟ نه یه چه دست در نکنه سرداش خان بده را؟ سرداش حالا میشه خان. تو سرا میشه تو حالا برو کن دست در نکنه
Nereye vereceğim? Ne? Doğru veriyor. Gelin. Ders der makine. Gazete oluyor. Ne? Da eski. Tapıştım. Biraz haberim kadar şuna der. Ne boş eder ha? Aa. Zorlanma müdafaa açmasın. Persi Şaban baru da drevne mu korva. Ha, badreme muro. Daha bu benim ko. Nasıl var mu rihasın? Ha, daha benim. Ben yakın çıkmaya vesile yetiyorsun. Mesela ne kelimem. Bir şey. Kemervan değil mi? Herkese kemervan nerede? Ha? Evet kurban. Abartmayız. Elimize bir şaşmaz diyor.
بیاییم بیرفتیم. دست در نکنه بازم هم چشی. دست در. یا بیاییم بیرفتیم. دست در نکنه. نه. بازگارمون چی خانمه؟ بله. دست در نکنه تام با باشی. آره چیکار؟ خیلی دست در نکنه. ظرفی نچسبی جدی. دست در نکنه. Nella proiezione questa زمین تو نبین دست در نکنه. بگم وقت کار داشتیم باش با باشی دست در نکنه. خیلی ممنون. خدا دست در نکنه. کانو میده؟ دست سر در کانو باش دست در نکنه. خیلی ممنون. هر وقت رسو هر وقت میز زنگ زدم آقا فی مردان خیلی ممنون چه بچه شدی. خیلی ممنون. دست در نکنه. دستون در نکنه من. خدا خدا پشت بنات خوبی بالاخره یه روز بارونی هم داری صداقلی کاری انجام بی. خونه خوبی هم بید. آه. پشت کلو آی داده. یعنی زامغزر آیده. آیدو نه؟ آه. نه زامغزر اینه. نموشی تنس اسمان دیده. موشن چسبه قشنگ. قشنگ آیده. باید یه فکری با ازگامشون. خب با خوش هم با خوش کن. بله با خوش کن. خوش نیستی؟ خوش بیدی؟ خوش بی خیلی راحت. یه خود ایزگان بالاخره هر کاریابی بیاره و میزنی؟ عالی ها. خراب نبود. خوش نیب. زمانه غذات شد. نه شاید تو
اومده با اگه کچولی نیزه باید باری ها من باید یه زنجل برون چه بجرنی طوری نیا علی میگه چی دیونشو چه جنبی؟ نه دیونشو داشته؟ همینه رازو دارم بعد دیونشو چه جنب فرمی جا پول بینش دیگه دنی تناخمی چی کنم زنه نه ده که نبیاد نه نمیش چاسی فکری نگاه خدا نبیرشم گزید میکنه سلطان باش اینجا جاز سبتو بزر به تو تازه است با من سلطان تو یکم نفتم برو زرگرد میگه ساکتم میدم من خواهی چون داغه زنه من نفرز نه طوری نی خطرنانی ولی سعی کنید با یه چیز دبیه باشنش که با کیه یه پرز خوش بجه رسی بیشتر ظرفه بس بیا دیگه ظرفه خطرناک چونکه بخوری داغه نفری زیاد خبر بازش هیچی من بخوری نفتی بازش فشار زیادیه بیشن یه تا که باز هیچی یه تا که مینو بود آمدگاه که نفریز من نه نارسون تا یه حل اینه خب اینه زن خطرناک من نگاه خطرناکی گاه خطرناکی این نفته بریز نجا اومه خدا شد چه اون روزن خوبی بغل یه خورده پیچ دامه الا سو ارترسی با همونجا هم نمونه کار چردیم نه اینه بس اینا گوب شما پیا حالی حداقل کمی بگو راضی این بود مقدار الا تیمون هست این مقدار تیمون هست بگو شو تام ریچی کتمی یه دم داره تانه جایی که می درزونی میگم چرا بریم درسو بست هیچی سواد نی بود یاد بگیری هیچی بزایی نی این کار داره همه کار واجب تر به نظر من اینجا السا هین الا این بعید چی بی؟ این سیکا اینه یاد رو اینه شینه نخوندی خب نه شنو نه
این حرف بعدی شی مثل همون حرف کوچیک دارن حرف بزرگ دارن همینطوره داریم دقیقاً یه هم تقریبا مثل سه فقط دندونه فقط نقطه داره فقط نقطه داره چند تا بنویسم دیرم بله. تو راحتی دارم بنویسم چون چه سه ننوشتمه یه راحته اشتباه نوشتم صدا شیده شی مثلا مثل چه؟ شانه خب شامپو وارچلا شیر شب شب بفرمایید حاجی بفرمایید سلام زحمت جانه چشم خوبی؟ خاطر بسیم زحمت خوبی سلامتی خاطر ممنون بسیم زحمت حاجی بفرما خواهش میکنم بفرما ببخشید دست در نکنه برق زحمت کشید دختر خیلی حاجی بفرم. ممنون دست در بفرمایید. نکنه ممنون بفرما داخل بفرم از شما در نکنید با بچه بخشی هم گفتن که شما یخته دست در ممنون. نکنه سر مکان مزنی استوری ما اومدم بینم اینجا وضعیت اوضاع چیه. گاهی که بو نفت جو اصلا یاگاه شرا زنده موی نه در نفسی توزی دا بله بفرما داخل بفرم خواهش بفرما داخل بشی گرمه بخوری نه روشن کردیم بفرم بفرما بشی بخوری امام روشن کردیم بفرما بشی دایت و رمه بار باشی زمان کشی باید باشی ممنون زمان نیخته الان انشالله بتونیم بیان جبران کنیم دست در نکنه ممنون از شما. این خواسته تبویم زحمت یا روز چه بارونیه اینه اذیت اوی من خانم مریض پادر داره نه این که اومدین کاراش انجام دادین ممنون میشن ممنون دوست کردین حاجی کمکی کنیم خیلی ممنون دست در نکن زحمت چشی خواهش می‌کنم. راحت باشی. من ماچمه توزید آگه چه بله سشونه یا بله بله توضیح داگه که شهرها چیزی داری شما هم در جانم گرفتم ناراحت شدم دست در نکنه دست در نکنی ممنون زحمت چشی خیلی ناراحت بی موقعی که مثلشی گفتم که مثلا تو بی گاز و بی سریارین خیلی بله مفید چشمی شما که اینو درست کردین لاغر یه متر اضافترش میکردین ها کشکیلی هم برای نشستن هم برای بچه ها راحت باشن چرا زنده این اون موقعی اساسات اون موقعی چی شروع شدید من راه شدنش چرا زنده اون خیلی سخت میاد صادری بی لازم مالی مخواه خونه بی از رای چرینج فقط یه کمی درست کنی جاده سای راحت اون یه بهتر از صادر کسیم بهتر چادر هست ولی یه کم اضافتر گرفتیش خیلی خوبی دنه یه نیم تزی ور یه متزی ور جفتر بی بهتر میخوادن جای اساساتون لباساتون حالا دورم درجه من چی دور من میتونیم بیان در وقت جا نبی این نبی این سردی رنم نویسم جاشون زاشولیش بیده نویسم نه امید به خودم دست در نکنی ممنون یه خواستم بینی بارون بینی سرما بیفتی زحمت بی خانومم که گفت برام ناراحت شدم دست در نکن ممنون گفتم یه سری بهشون بزنم جاشون رو ببینم دست در نکنه زحمت چشی خوشحال میشدی به خدا خیلی خوشحاله بی خواهش
ولی نیخواستم بیفتیم زحمت منی بارون می سرما بیه بعد ممنون. بفرمایید چه بخواد چی جمع تا بود؟ دست شما در نکنه. ممنون. متشکر. لو کردیم دست در باش وحشره میخواست تو تزیاد کنی خب ساختمون جدید هم بنا گذاشتیم. آمین یه خورده از کار چه دیم بخور به مساله تموم چه باز هم چه که بیدزا نبیده فیدن خواستی پروژه تو دستشویش آیی دستشوی به نوعی من بله استاد چه؟ بنا بیرون قرده حالا خیلی نزد فهمید یعنی اتاق نیست آشپزخونه و آشپزخونه حمام. قسمت بالاشو انگیز کنیم همون خیلی دفعه از دو چی خواهد مثال اینا تموم کرد. یعنی خواستیم این بوی میشه همه تی امکانات داشته بود مسالش زیادی حالا خوب کاری یا نه؟ بعد نیست. ای ولی نه دستشوی نخواه کار شدیم ولی این دیگه دو تا بنا آوردیم ولی دستشوی نخواه یه لحظه حمام چند بگیره مثلا هم آشپزخونه هم حمامه اون تا حمامو نمیدونیم مثلا یه متر بگیریم یه متر و نیم بگیریم چطوریه حمام 1.20 تا بگیریم بسش. یه متر 1.20 ها آشپزخونه که چیز نیو. آها درسته آریا یه 2 متر و نیم هم گفتی این درست فرمایه بچه تیره میدن 1.20 تا حمام میگیریم. همین تیغه 10 تایی 10 سانتی. آه یه وقتی من کار شدیم یکی من درست نیست یا اصلا من خوب نیست ولی خدا بایم هم مساله نخرچ نمی نخواستیم خرابش کنیم نه بازم خوبه. تاشی میشه. بچنه زیره بون. تاشی بون. دقیقا درست نیست این نیست این تا بله. نیست این مساله نمادر باز مصرف شدیم این خیلی خرابش کنیم ده یا سرده چنده بفهم بریم بشینیم خب بشینیم دست شما در نکنه. من انشاءالله یه وقتی دیگه هم یه کمیتی حالی دست در نکنه ممنون خیلی دست در. زحمت کشید مزاحمتون میشه. بفهم ممنون. بشی سرده اینه دست شما در نکنه. دست در نکنه خیلی ممنون زحمت کشید چتر بیار که هوا که ده بارون نیزنه ده از این یادش رفت بفهم دست در دست در نکنه خیلی ممنون زحمتش باد بخشی بی سرمان میکنم لطف شردی به مسرزی زاگاری خدا خدا حافظ خدا حافظ موفق بین سلامت خیلی برسه فرباش یه نایی گنا تو نیست داری با ماشی هم با بخور ها خب من الله اینجا آدرس ایسه آنگاه بتا برنج بدی ماکارونی سویا دستش در نکنه ممنون اومدیم برام رزیل کنمش
اینجا همو خانم همسی میگه چه جنایت تو ستوری دو ماه سریع تو خدا رش دستش در نکنه. بیان نمیخود بابی بابی نام میخوره آنه عدس ها معلوم نی بخوره آنه بخدایی دیسی نیستش نمینه دانه خوره نه خوره نه خوره یه خورده شو عدشون به این چرا سیچه آه چرا میبینه سیچه خب تکلیفی لای نوشتی ها؟ ده نوشته شو خده غذا پورتو برسان بخوریم زانو بچشم هرچی نمی کمتر بودن تو بهتر چشم زمان نمیدونم پوستنی بله
سلامت، دست در نکنه. خدا حافظ. خدا حافظ.